वज़ीर-ए-आज़म हाउस उनकी आमद हो रही है, जहां पर उनको गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ उनका इस्तकबाल कर रहे हैं। आपको बताएं कि ताजिकस्तान के सदर इमाम अली रहमान इस वक्त पाकिस्तान में वज़ीर-ए-आज़म हाउस में मौजूद है, जहां पर वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ उनका इस्तकबाल कर रहे हैं। मुसाफा किया उनसे और उनको वेलकम किया, उनका इस्तकबाल कर रहे हैं। आपको बताते चलें कि इस मौके पर वफाकी वज़ीर बराह तिजारत सैयद नवीद कमर भी मौजूद हैं। उनका इस्तकबाल किया जा रहा है और इससे कबल उनको 21 तोपों की सलामी भी दी गई और अब उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया जाएगा। बाज़ाब्ता तौर पर एक इस्तकबालिया तकरीब का इनेकाद किया गया है उनके एजाज़ में। ताजिकस्तान के सदर इमाम अली रहमान की वज़ीर-ए-आज़म हाउस आमद के बराह रास्त मनाजिर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ताजिक सदर का पुरतपाक इस्तकबाल। 2 रोज़ा दौरे पर वो इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ताजिक सदर इमाम अली रहमान का पुरतपाक इस्तकबाल किया और इस वक्त वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस मौजूद है। सलामी के चबूतरे पर इस वक्त वो मौजूद है, जहाँ पर उनको सलामी दी जाएगी।
صدر امام علی رحمان کے اعزاز میں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت تاجک صدر امام علی رحمان 2 روزہ دورے پر اسلام آباد میں موجود ہیں، جہاں پر وزیر اعظم آفس میں اس وقت وہ موجود ہیں۔ وزیر اعظم ان کا تعارف کروا رہے ہیں اپنی ٹیم کے ساتھ۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ان کی ملاقات ہوئی، پرتپاک استقبال کیا گیا وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے تاجک صدر امام علی رحمان کا۔ اور آپ کو بتائیں کہ اس وقت وزیر اعظم محمد شہباز شریف اپنی ٹیم کا تعارف کروا رہے ہیں، جس کے اندر وفاقی وزیر براہ انٹیریئر منسٹری وہ بھی موجود ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ سید نوید قمر موجود ہے، رانا ثناء اللہ، وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب، اور اس کے ساتھ ساتھ وفاقی وزیر خزانہ بھی موجود تھے۔ جبکہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ وفاقی وزیر برائے خارجہ امور، وزیر مملکت برائے خارجہ امور ہنا ربانی کھر بھی موجود ہیں، اور دیگر ٹیم کے ممبران بھی اس وقت وہاں پر موجود ہیں، جن کا تعارف کروا رہے ہیں وزیر اعظم محمد شہباز شریف۔ طارق فاطمی سے بھی انہوں نے مصافحہ کیا، اور دیگر جو ٹیم کے ممبران ہیں وہ بھی ان سے مصافحہ کر رہے ہیں۔ وفود کی سطح پر بھی مذاکرات ہوں گے ان کے اس دورے کے دوران۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ باہمی دلچسپی کے معاملات اور علاقائی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ خاص طور پر دعوت دی تھی وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے انہیں، اور اس کے بعد وہ اب 2 روزہ دورے پر اس وقت پاکستان میں موجود ہیں۔ تاجکستان کے صدر امام علی رحمان 2 روزہ دورے پر اسلام آباد میں موجود ہیں۔ 1 on 1 بھی ملاقات ہوگی وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور صدر امام علی رحمان کی، جبکہ وفود کی سطح پر بھی ملاقات ہوگی اور وفود کی سطح پر مذاکرات بھی ہوں گے۔ اس دوران مختلف مفاہمت کی یادداشتوں پر دستخط بھی کیے جائیں گے، معاہدوں پر بھی دستخط کیے جائیں گے، اور جو باہمی معاملات ہیں ان کے اوپر بھی گفتگو کی جائے گی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف تاجک صدر کے امام علی رحمان کے ساتھ آنے والی جو ٹیم ہے ان کے ساتھ مصافحہ کر رہے ہیں، ان کے ساتھ ملاقات کر رہے ہیں، اور تاجک صدر ان کا تعارف کروا رہے ہیں اپنی ٹیم سے۔ تاجکستان کے صدر امام علی رحمان 2 روزہ دورے پر اس وقت اسلام آباد میں موجود ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے خصوصی دعوت پر یہ دورہ وہ کر رہے ہیں، اور اس دورے کے دوران آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور تاجک صدر 1 on 1 ملاقات کریں گے اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کریں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان اور تاجکستان کے مابین وفود کی سطح پر بھی مذاکرات ہوں گے، اور مختلف مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے جائیں گے، مختلف معاہدوں کے حوالے سے بات چیت ہوگی اور دستخط کیے جائیں گے۔ وفاقی وزیر تجارت سید نوید قمر نے ان کا ایئرپورٹ پر استقبال کیا تھا، اور اس سے قبل ان کو 21 توپوں کی سلامی بھی دی گئی تھی، اور اب سے کچھ دیر پہلے، کچھ لمحے قبل جو ہے ان کے اعزاز میں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، اور اس موقع پر دونوں ملکوں کے قومی ترانے بھی بجائے گئے۔ اور اس وقت آپ اپنی سکرینز پر یہ ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ وزیر اعظم ہاؤس کی جانب وہ گامزن ہیں، اور وزیر اعظم ہاؤس کی جو سیڑھیاں ہیں اندر کی جانب اس طرف وہ جا رہے ہیں۔ اس سے قبل دونوں جو ممالک کے جو وفود ہیں جنہوں نے آپس میں مذاکرات کرنے ہیں ان کا بھی ایک دوسرے سے تعارف کرایا گیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے بھی جو تاجکستان کے صدر کے ساتھ آنے والا جو وفد تھا اس سے ملاقات کی، مصافحہ کیا، جبکہ تاجک صدر نے بھی پاکستان کے جو وفد اس وقت وزیر اعظم ہاؤس کے اندر داخل ہو رہے ہیں، اپنی اسکرین پر اس وقت یہ مناظر دیکھ سکتے ہیں۔ تاجکستان کے صدر امام علی رحمان آج وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے 1 on 1 ملاقات بھی کریں گے، اور جو وفود کی سطح پر بھی مذاکرات ہوں گے۔ نہایت خوشگوار انداز میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے ان کا استقبال کیا، اور نہایت پرتپاک استقبال کیا جب وہ گاڑی سے اترے، اور بہت گرمجوشی کے ساتھ مصافحہ بھی کیا، جس کے بعد جو ہے ان کے اعزاز میں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ انہوں نے سلامی کے چبوترے پر جب وہ کھڑے تھے تو اپنے جو گارڈز تھے ان کا معائنہ بھی کیا، سلامی دیتے ہوئے جو جوان تھے ان کا معائنہ بھی کیا، اور اس موقع پر دونوں ملکوں کے جو قومی ترانے تھے وہ بھی بجائے گئے۔ اس دورے کے دوران سے بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ جب تاجکستان کے صدر پہنچے یہاں پر تو پہلے وفاقی وزیر برائے تجارت سید نوید قمر نے ان کا استقبال کیا، اور اب جو اپنے مناظر اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں اب سے کچھ دیر پہلے کے مناظر ہیں۔ جب وہ گاڑی سے باہر آئے تو تاجکستان کے صدر امام علی رحمان سے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے مصافحہ کیا، اور نہایت گرمجوشی سے دونوں نے آپس میں جو ہے وہ کلام کیا، اور نہایت پرتپاک استقبال کیا گیا وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے تاجکستان کے صدر امام علی رحمان کا، جس کے بعد انہیں گارڈ پیش کیا گیا، اور دونوں ملکوں کے قومی ترانے بھی اس موقع پر بجائے گئے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ٹیم بھی ان کے ہمراہ پر تھی اس موقع پر، اور اس کا بھی انہوں نے تعارف کروایا تاجک صدر کے ساتھ۔ جبکہ آپ کو یہ بھی پتہ چلیں کہ نہ صرف یہ کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور تاجکستان کے صدر کی آپس میں ملاقات ہوگی، 1 on 1 ملاقات ہوگی، بلکہ وفود کی سطح پر بھی تبادلہ خیال کیا جائے گا، ملاقات ہوگی، مذاکرات کیے جائیں گے، مختلف مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے جائیں گے، اور جو باہمی معاملات ہیں ان کے اوپر بات کی جائے گی۔ یہ خاص طور پر دعوت تھی وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے تاجک صدر کو، جس پر وہ پاکستان میں آئے ہیں۔ 2 روزہ یہ دورہ ہے جس دوران مختلف معاملات کے اوپر بات چیت کی جائے گی۔ نہ صرف یہ کہ وفود کی سطح پر مذاکرات ہوں گے، بلکہ وزیر اعظم اور تاجک صدر کے درمیان بھی 1 on 1 ملاقات ہوگی۔ جمهوری اسلامی پاکستان آغاز می‌یابند.
I request Honorable Minister of Transport, Mr. Azim Ibrahim, and Minister of Commerce, Syed Kamal, to sign agreement between the Government of the Republic of Tajikistan and Government of the Islamic Republic of Pakistan on transit trade. برای امضای سازشنامه تجارتی ترانزیتی میان حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری اسلامی پاکستان، وزیر نقلیات جمهوری تاجیکستان عظیم ابراهیم و وزیر تجارت جمهوری اسلامی پاکستان سید نوید قمر دعوت کرده میشوند. I request His Excellency Mr. Sirajuddin Mohreddin, Minister of Foreign Affairs of the Republic of Tajikistan, and Mr. Irfan Nawaz Mehman from Metropolitan Corporation Islamabad to sign Memorandum of Understanding on the establishment of sister city relations between the city of Dushanbe, Republic of Tajikistan, and the city of Islamabad, Islamic Republic of Pakistan, please. برای امضای لایحه یادداشت تفاهم درباره برقرار نمودن مناسبت‌های برادرشهری میان شهر دوشنبه جمهوری تاجیکستان و شهر اسلام آباد جمهوری اسلامی پاکستان، وزیر کارهای خارجی جمهوری تاجیکستان سیراج‌الدین مهرالدین و معاون رئیس شهر اسلام آباد عرفان مینان دعوت کرده می‌شوند. I request Honorable Mr. Sher Ali Kabir, Minister of Industry and New Technologies of the Republic of Tajikistan, and Honorable Syed Murtaza Mahmood, Federal Minister of Industries and Production, to sign agreement between the Government of Republic of Tajikistan and Government of the Islamic Republic of Pakistan on cooperation in the field of industry and new technologies. برای امضای سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری اسلامی پاکستان عاید به همکاری در ساحه صنعت و تکنولوژی‌های نو، وزیر صنعت و تکنولوژی‌های نو جمهوری تاجیکستان شرعلی کبیر و وزیر فدرالی صنعت و استحصال جمهوری اسلامی پاکستان سید مرتضی محمود دعوت کرده می‌شوند. I request Honorable Mr. Khurshid Karim Zoda, Head of Customs Services under the Government of Republic of Tajikistan, and Honorable Mr. Mukarram Jah Ansari, Member Customs Operations, to sign Memorandum of Understanding between the Customs Services under the Government of the Republic of Tajikistan and Pakistan Customs Services, Federal Board of Revenue of the Islamic Republic of Pakistan on establishment of electronic data interchange. برای امضای یادداشت تفاهم میان خدمات گمرکی جمهوری تاجیکستان و گمرک پاکستان عاید به استقرار مبادله الکترونیکی معلومات‌ها، سردار خدمات گمرکی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان کریم زاده خورشید و عضو خدمات گمرکی جمهوری اسلامی پاکستان جناب مکرم جان دعوت کرده می‌شود. I request Honorable Mr. Taimur John Abdul Wahab Zoda, Director of the Agency of Standardization, Metrology, Certification and Trade Inspection, and Mr. Zainul Abidin, DG, Pakistan Standards and Quality Control Authority, on the agreement between the Agency of Standardization, Metrology, Certification, and Pakistan Standards and Quality Control Authority, Ministry of Science and Technology, Islamic Republic of Pakistan. برای امضای سازشنامه بین اگنتی استانداردیزاسیون مترولوژیا و نظارت سودای نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و ریاست عاید به استانداردها و نظارت صفت پاکستان، وزارت علم و تکنولوژی جمهوری اسلامی پاکستان در ساحه استانداردیزاسیون، دیرکتور اگنتی استانداردیزاسیون مترولوژیا، سرتیفیکاسیون و نظارت سودای نزد حکومت جمهوری تاجیکستان عبدالحافظ‌زاده تیمور جان و زین العابدین، دیرکتور گنرال استانداردیزاسیون جمهوری اسلامی پاکستان دعوت کرده می‌شوند. I request Honorable Mr. Habibullah Wahidzada,
Director General Control Agency under the President of Republic of Tajikistan, and Major General Muhammad Rehman Malik, Director General Anti-Narcotic Force, on cooperation in combating illicit trafficking and abuse of narcotic drugs, psychotropic substances and their precursors. برای امضای ستای شما بین اگنتی نظارت مواد نشوار نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و قواهای ضد مختاری پاکستان در مبارزه با معاملات غیرقانونی و واسطه‌های نشه‌دار، ماده‌های پسیخوتراپی و پریکورسورهای آنها، دیرکتور اگنتی نظارت مواد نشه‌دار نزد حکومت جمهوری تاجیکستان وایزاده حیبلا و مدیر کل مقامات نظارت مواد مخدر جمهوری اسلامی پاکستان گنرال انیق محمد و رحمان مالک دعوت کرده می‌شوند. I request Honorable Mr. Farhad Rahimi, President of the National Academy of Sciences, Tajikistan, and Dr. Muhammad Ashraf, Chairman, Pakistan Council of Research in Water Resources, to sign a memorandum of cooperation in the field of basic research between the National Academy of Sciences, Tajikistan, and Pakistan Council of Research in Water Resources. برای امضای یادداشت تفاهم عاید به همکاری در ساحه تحقیقات بنیادی بین انستیتوت مسائل آب، گیدروانرژیتیکا و اکولوژی اکادمی علم‌های جمهوری تاجیکستان و شورای تحقیقات پاکستان در ساحه ذخیرات آبی، پرزیدنت اکادمی ملی علم‌های جمهوری تاجیکستان فرهاد رحیمی و رئیس شورای تحقیقات ذخیرات آبی جمهوری اسلامی پاکستان محمد اشرف دعوت کرده می‌شوند. I request His Excellency Ismatullah Nasruddin, Ambassador of Republic of Tajikistan to Pakistan, and Professor Dr. Muhammad Idris, Vice Chancellor, University of Peshawar, to sign Memorandum of Understanding between the University of Peshawar and Tajik National University. برای امضای یادداشت تفاهم میان دانشگاه ملی تاجیکستان و دانشگاه پشاور، سفیر جمهوری تاجیکستان در جمهوری اسلامی پاکستان اسمت‌الله نصرالدین و معاون رکتور دانشگاه پشاور جمهوری اسلامی پاکستان محمد ادریس دعوت کرده می‌شوند. I request the Honorable Excellencies, President of the Republic of Tajikistan, His Excellency Imam Ali Rehman, and Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan, His Excellency Mr. Muhammad Shehbaz Sharif, to sign the joint communique on official visit of President of the Republic of Tajikistan to the Islamic Republic of Pakistan. Please. برای امضای بیانیه مشترک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امام علی رحمان و سروزیر جمهوری اسلامی پاکستان محترم محمد شهباز شریف دعوت کرده می‌شوند. And finally, ladies and gentlemen, this brings us to the end of our signing ceremony. Thank you. خانمان و جنابان، مراسم امضای سندهای دو جانبه بین جمهوری تاجیکستان و جمهوری اسلامی پاکستان انجام یافت.
ناظرین، پاکستان اور تاجکستان کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کے لیے مختلف معاہدوں اور یادداشتوں پر دستخط کی تقریب اسلام آباد میں ہوئی۔ یہ مناظر ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور تاجکستان کے صدر امام علی رحمان بھی اس موقع پر موجود تھے۔ تجارت و سرمایہ کاری، توانائی، دو طرفہ تعلقات کے فروغ۔ President Imam Ali Rehman, President of the Republic of Tajikistan, honorable members of delegation from Tajikistan, members of Pakistan delegation, excellencies, ladies and gentlemen, assalamu alaikum. My brother, it's really a great pleasure and a great honor to have received you this afternoon. And let me tell you that the people of Pakistan are extremely happy and joyous to know that our brother has come to Pakistan once again, to your second home. Today we had very productive and useful discussion to further strengthen our brotherly and friendly relations and to promote investments, enhance trade, culture between our two brotherly nations. Yes. برادر محترم جناب امام علی رحمان، رئیس جمہوریت تاجکستان، ہیئت نمائندگان محترم جمہوریت تاجکستان، نمائندگان ہیئت پاکستان، جنابان و آقایان، از دیدار جناب آقای محترم امام علی رئیس جمهوری تاجیکستان سپاسگزاری می نمایم. این حتما برای ما افتخار است و برای مردم پاکستان هم که شما در کشور ما تشریف آوردید. ما امروز در زمینه‌های مختلف گفتگوهای حاصل آور داشتیم برای تقویت در روابط برادرانه و دوستانه و ترویج در سرمایه گذاری، تقویت تجارت، کلتور بین دو کشور برادر. Brother President, Pakistan was one of the first countries to recognize Tajikistan 30 years ago, and ever since our relations have become cordial and very friendly. However, we need to work very closely with each other to strengthen our economic cooperation and enhance our bilateral trade in the field of industry, agriculture, joint ventures, and energy cooperation. Most of all, Tajikistan has a very important place in Central Asia. It's a gateway of Central Asia. So I look forward to work very closely with you to have CASA 1000 completed as early as possible and have a rail connectivity between Central Asian countries and Pakistan, and also have road connectivity, energy connectivity between Central Asian countries and Pakistan. I look forward to working very closely with you. Thank you very much
for honoring us with your visit to Pakistan. We are very delighted, very happy, and I hope this visit will usher into our new era of cooperation and development between the two great countries. Thank you very much. جناب عالی، پاکستان اولین کشور است که تاجکستان را به رسمیت شناخته است. مراسم ما 3 سال طول دارد. ما روابط صمیمانه داریم. باید بیشتر در تنگاتنگی کار کنیم برای روابط اقتصادی، تقویت در تجارت و در زمینه‌های دو جانبه، در زمینه صنعت، کشاورزی، فناوری و انرژی. بیشتر از همه تاجیکستان جایگاه مهمی در آسیای مرکزی دارد. من انتظار دارم که ما بیشتر در تنگاتنگی در این زمینه ها کار خواهیم کرد. به ویژه پروژه کاسا 1000 یک پروژه خیلی فوق العاده بین دو کشور هست که پاکستان را با کشورهای آسیای مرکزی رابطه پیدا خواهد کرد. از طریق این پروژه ما نه فقط دیگر روابط جاده‌ای هم داریم، روابط انرژی هم داریم و روابط هوایی نیز خواهیم داشت. انتظار داریم که بیشتر در این زمینه ها صمیمانه کار کنیم. بار دیگر از جناب عالی تشکر می نماییم از طرف مردم کشور پاکستان هم که شما اینجا تشریف آوردید و امیدواریم که روابط ما صمیمی تر خواهد شد. خیلی خوب. محترم سرازیر جمهوری اسلامی پاکستان جناب شهباز شریف برادر عزیز، محترم نمایندگان وسایط اخبار عامه، خانم‌ها و جنابان، نخست به شما جناب عالی شهباز شریف با حکومت و مردم برادر پاکستان برای مهمان نوازی و پذیرایی صمیمی صدقاً عرض سپاس می‌نمایم. Republic of Pakistan, my dear brother, Mr. Shehbaz Sharif, distinguished members of mass media, ladies and gentlemen. First of all, I would like to sincerely thank Your Excellency Shehbaz Sharif, the government and the people of Pakistan for the generous hospitality and for the warm welcome. رشد و تحکیم مناسبت‌های عنعنوی دوستانه و همکاری‌های سودمند با پاکستان در سیاست خارجی تاجیکستان جایگاهی مهم دارد. ما با پیشبرد با مرام آنها اهمیت خاصه میدیم. نتیجه های ملاقات سطح عالی امروزه و ادامه تلاش های مشترک جالب را در ایجاد مهم ارزیابی می نماییم. باور داریم که موافقه های به دست آمده در برابر سند های به امضا رسیده و مناسبت های بین دولتی دو کشور تکانی تازه خواهند داشت. Development and strengthening of traditional, friendly and fraternal relations and fruitful cooperation with Pakistan occupies a major direction of Tajikistan's foreign policy. We always attach a particular importance to continued and progressive promotion of these relationships. We praise the outcomes of today's high-level meeting and the continuation of the joint efforts of the parties. We believe that the agreements we reached, along with the MOUs we have signed earlier, will give a new and powerful impetus to the interstate relations of the two countries. ما در جریان صحبت خاصه و مذاکرات با اشتراک هیئت‌ها دایره وسیع رابطه‌های بین دولتی را در ساحه‌های سیاسی، تجارت و اقتصاد، فرهنگی و گومانیتاری و امنیتی بررسی نمودیم. ضمناً اهمیت ادامه مکالمه منتظم سیاسی اعتماد بخش در همه سطح‌ها تاکید گردید. با در نظر داشت مشکلات فعلی اقتصادی جهانی، ما با تامین رشد میانبردی همکاری‌های تجارتی و اقتصادی و سرمایه‌گذاری مخصوص در بخش‌های انرژتیکا و نقلیات توجه اولین درجه ظاهر نمودیم. در ساحه نقلیات ما آمادگی خود را برای توسعه همکاری‌ها از جمله جهت راه یافتن تاجیکستان و بندرهای بحری کراچی و گواد در پاکستان بار دیگر تاکید کردیم. In the course of the restricted meeting and delegation level talks, we have meticulously discussed a wide range of our government-to-government relations in the political, commercial, economic, cultural, humanitarian and security sectors. Meanwhile, we have emphasized the importance of continued reliable political dialogue at all levels
and concentrating on the current hardships of the world economy and global economic decay, we have paid primary attention to ensuring the further development of trade and economic cooperation and investment, particularly in the energy and transport connectivity sectors. In the field of connectivity, we have once again emphasized our preparedness to expand collaboration, including facilitating an access of Tajikistan to the seaports of Karachi and Gwadar in Pakistan. واجهت ادامه دادن کمکاری‌ها در تطبیق لایه‌های انرژتیکی از جمله لایه کاسه‌هزار تبادل افکار انجام دادیم. همچنین ذکر گردید که ساحه‌های صنعت سبک و خوراکواری، کشاورزی، استحصال مسائل ساختمان و داروواری می‌توانند از سمت‌های افزایش‌یابی همکاری ما باشند. ما هوسمندی خود را جهت حضور فعال شرکت‌های پاکستانی در ساحه ذکر کرده ابراز نمودیم. در این زمینه پیشنهاد کردیم که برای کارکرد نیروهای محصولات کشاورزی و استحصال مواد غذایی شرکت‌های مشترک بخصوص در منطقه‌های آزاد اقتصادی تاجکستان تأسیس داده شوند. با مقصد استفاده ثمره بخش امکانات‌های ساحه مذکور ما از توسعه رابطه‌ها بین دایره‌های صاحبکاری دو کشور همه‌جانبه استقبال می‌نماییم. We have made a useful exchange of views on continuing cooperation in the implementation of energy projects, including on the CASA 1000. Furthermore, it was mentioned that the fields of light industry and food, agriculture, production of construction materials, and pharmaceuticals could be among prioritized and promising areas of our cooperation. We expressed our interest in the active involvement of Pakistan business community into the mentioned areas. In this context, we have proposed to establish joint ventures for the final processing of agricultural products and the production of foodstuffs, especially in the free economic zones of Tajikistan. With the view of ensuring effective use of enormous opportunities existing in these sectors, we would very much welcome promotion of ties between the business communities of the two countries. با موافقت رسیدیم که مکانیزم‌های موجود همکاری‌های سودمندی دو کشور از جمله کمیسیون مشترک بین حکومتی باید با همکاری تجارتی، اقتصادی و علمی و تکنیکی همچنین دیگر گروه‌های کاری مشترک ساحوی کاری خود را فعال گردانند. رابطه‌های فرهنگی و گومانیتاری با در نظر داشتن قرابت عنعنه‌های فرهنگی و مشترکات زیادی تمدنی مردمان دو کشور برادر یکی از عامل‌های مهم مناسبت‌های دو جانبه به شمار می‌رود. We agreed that existing mechanism of fruitful cooperation between the two countries, including Joint Intergovernmental Commission on Trade, Economic, Scientific and Technical Cooperation, as well as other joint specific working groups, should reinvigorate their activity. Given the affinity of cultural traditions and many cultural commonalities we share, cultural and humanitarian ties of the two brotherly nations are considered to be one of the key factors in the bilateral relationships. بنابراین گسترش منبع روابط در ساحه علم و معارف، فرهنگ و دیگر سمت‌های بشری در مرکز توجه ما قرار داشت. در جریان مذاکرات ما مسائل همکاری را در بخش امنیتی مفصل بررسی کردیم. با اظهار قناعتمندی از سطح همکاری‌ها در این سمت، علاقه‌مندی خود را به ادامه مقاومت مشترک به خطر و تهدیدهای معاصر از جمله تروریسم، افراطگرایی، همه گونه ظهورات تندگرایی و جنایتکاری متشکل فرامرزی، قاچاق سلاح، مواد مخدر و کیبرجنایت‌ها تاکید کردیم. Topics of further intensification of cooperation in the fields of science and education, culture and other humanitarian areas were in the spotlight of our discussions. During the negotiations, we discussed in detail the issues of cooperation in the field of security. While expressing satisfaction with the level of cooperation in this area, we emphasized our commitment to the continuation of joint resistance to the modern threats and challenges posed by terrorism, extremism, and manifestations of radicalization and organized cross-border crime, weapon smuggling, drug trafficking, and cybercrime. ما در برقراری صلح و ثبات پایدار و رضایت ملی در سرزمین اذیت دیده افغانستان بیش از همه منفعت داریم. در این زمینه تأسیس دادن حکومت همه‌شمول در افغانستان با نظر داشتی اشتراک وسیع نیروهای سیاسی و قومی تاکید گردید. از تلاش‌های سازنده سطح بین‌المللی و منطقوی نیز در این جهت جانبداری نمودیم. حاضرین گرامی، تاجیکستان و پاکستان وابسته به مسائل عمده بین المللی و منطقوی موقع مشترک یا با هم نزدیک دارند. ما سطح همکاری‌های سازنده خود را با پاکستان در دایره سازمان‌های بین المللی و منطقوی ارزشمند می‌دانیم.
کشورهای ما در دایره سازمان ملل متحد، سازمان همکاری شانگهای، سازمان همکاری اقتصادی، سازمان همکاری اسلامی و دیگر ساختارهای بین المللی رابطه‌های سازنده ثمره بخش دارند. We are most of all and vitally interested in the restoration of lasting peace, enduring stability, and national reconciliation in war-ravaged Afghanistan. We, in this respect, noticed establishment of inclusive government in Afghanistan, where different political and ethnic groups are widely present. We stated our support of constructive efforts that are being taken in the international and regional levels. Distinguished delegates, Tajikistan and Pakistan share a common view or a similar position on a major international and regional critical issues. We highly evaluate the dynamic of constructive cooperation with Pakistan in the framework of international and regional institutions. Our countries have fruitful and effective relations under the United Nations, SCO, ECO, Organization of Islamic Cooperation, and other multilateral international institutions. مؤمنت‌داری کشور برای دستگیری دائمی پاکستان از تشبس‌های جهانی تاجیکستان در مسائل آب و اقلیم ابراز می‌نماییم. دوستان گرامی، سال روان از استقرار رابطه‌های دیپلماتی میان جمهوری تاجیکستان و جمهوری اسلامی پاکستان 30 سال سپری شد. باعث قناعتمندی است که طی این سالها همکاری‌های مفید بین دو کشور پیوسته رشد یافته، امروزها فراگیر جنبه‌های گوناگون مورد توجه طرفین میباشند. از این لحاظ با اطمینان کامل میتوان گفت که همکاری‌های ما منبع نیست و نفع مردمانمان رو به گسترش خواهند بود. من از جناب عالی سروزیر جمهوری اسلامی پاکستان محترم شهباز شریف برادر خود دعوت به عمل آوردم که در وقتی برایشان مناسب به تاجیکستان تشریف آورند. در فرجام سخن بار دیگر به شما جناب سروزیر برای حسن میهمان نوازی صدقاً اظهار منتداری کرده برای مردم پاکستان رشد و پیشروی آرزو می‌نمایم. We highly praise Pakistan's continued support for Tajikistan's global initiatives on water and climate agenda. Dear friends, it is 30 years now since the establishment of diplomatic relations between the Republic of Tajikistan and the Islamic Republic of Pakistan. We are pleased to note that over these years, results-based cooperation between the two countries has been continuously developing, and today it embraces different areas and aspects where we have shared interest. From this point of view, we can confidently say that our collaboration will continue to expand for the benefit of our peoples. I invited His Excellency Mr. Shehbaz Sharif, the Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan, my dear brother, to visit Tajikistan at His Excellency's convenience. To conclude, I would like to extend my heartfelt gratitude and deepest appreciation to Your Excellency Mr. Prime Minister for your generous hospitality, and I wish the friendly people of Pakistan everlasting progress, prosperity, and their well-being. Thank you. ناظرین، وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور تاجک صدر امام علی رحمان کی مشترکہ پریس کانفرنس آپ نے سنی.